بنابراین ما امروز با خود ماهام. البته صابرا نادین، صابرا از حضور شما بسیار متشکرم. فقط برای ثبت آن سرانا مهم اشتباه نگیرید. شما الان هستید. مهام می شود. برای همیشه، برای کل کشور. من فکر می کنم مظاهر یک سیلی سال هاست که من رو دنبال می کند. مطمئنا این کار خواهد شد و من معتقدم مردم در حال توقف هستند. تو در راه و مردی موتور سیکلت ایستاد و گفت چه سیلی خانم. سپس او رفت. واقعا احساس خوبی داشتم. واقعا احساس خوبی داشت. آیا انتظار این نوع واکنش را داشتید؟ زمانی که ما آن را مانند ندیم انجام دادیم مطلقاً نه. ندیم بی کارگردان اون نیز فکر می‌کرد. واقعا به آن فکر نکردم. سطح واکنش در واقع نمایشگاه خوب بود. در قسمت‌ها ما اصلاً به این فکر نمی‌کردیم که مردم این گونه واکنش نشان می‌دهند. من کاملاً بودم. من که اصلاً انتظارش را نداشتم. می‌دانید که اینطور بود. اکنون از آنچه باید انجام دهم می‌ترسم ساکت هستم. آیا من فقط بیرون بایستم باید چیزی بگویم؟ در اینستاگرام هیچ نظری ندارم. بله، تو خیلی ساکت بودی میدونی. در ماه گذشته مردم در رسانه‌های اجتماعی حدس و گمان می‌پردازند. در اینستاگرام، در توییتر. چه کسی خواهد بود؟ اگر دیر یا زود چیزی میگفتم. با من تماس گرفت و به من گفت که این کارو نکن. آنها مثل این بودند که لطفاً ساکت باشید. و این را به بسیاری از افرادی که نامشان در آنجا بود گفتند. به خیلی ها گفته شد که چیزی نگویند. باشه، من بیرون نشسته بودم و نام‌ها به این سو و آن سو باند می‌شوند. و آنها مانند یک خارجی برای انجام این نقش می‌آیند. و دیگری مثل نبود، پس سرگرم کننده نخواهد بود. باید پاکستانی باشد. خیلی سخت بود که صورت صافی داشته باشم. تظاهر به انجام کاری که انگار علاقه‌ای ندارم. مثل این که من چیزی نمی‌دانم. چند نفر بودند که می‌دانستند افراد شما سر صحنه هستند. البته کسی چیزی را لو میداد، از من می‌پرسید. من می‌خواهم نه چه می‌گویید، من چیزی نمی‌دانم. نه، این باید بهترین رازی باشد که من باید مثل شما بگویم. من در واقع بسیار شگفت زده هستم. می‌دانم دوست دارم. هیچ چیز راضی نیست. کاملاً. می‌دونی هیچ کس انتظار نداشت تو باشی؟ و آن ورودی فقط همینطور بود. دیدنی و جذاب تماشایی. فقط همینطور بود. بسیار بزرگ و مهم. آمنا من هنوز ندیدمش. ندیم با من تماس گرفت و لعنتی چه سیلی شگفت انگیزی بود. او گفت و من هم خوب بودم. همه در مورد آن صحبت می‌کنند. و مردم شروع به ساختن میم و کامنت در توییتر کردند. پس شما اپیزود رو تماشا نکردید. می‌دانستم که ورود من در این قسمت خواهد بود که به من گفتند. و من مثل چیزی بودم که فقط یک ورودی است که چه چیزی مهم است. هرچه. و سپس همه می‌دانستند و آن را. پس چه چیزی در ساخت آن سیلی اتفاق افتاده است؟ فیلم برداری فیلم 3 یا 4 ماه قبل انجام شده است. بله، در آوریل. پس چه چیزی وارد آن شد؟ آیا واقعا سیلی زدی به مهویش؟ یعنی ماهام سیلی زد به مهویش. منظورم این است که راه دیگری در حرفه بازیگری نمی‌شناسم. من اصلا به سیلی‌های ساختگی اعتقاد ندارم. نه سیلی ساختگی میزنم و نه سیلی ساختگی میزنم. مثل یک میم است که در سرم ظاهر میشود. ولی این تنها راهی است که میدانم چگونه رفتار کنم. نمیدانم چگونه. من سالها در تئاتر در آن شما کار کردم. در آن به تقلید نیاز دارید که باید یاد بگیرید که چیزهایی مثل این. اما من هرگز آنها را انجام ندادم، شاید به دلیل اینکه نمیدانستم چگونه انجام دهم. شاید من آنقدر پیشرو نبودم. و سپس در مورد اگر من گیرنده هستم، نمیدانم چگونه به آن واکنش نشان دهم. مانند سیلی‌های ساختگی جالب نبود، پس شاید به همین دلیل است. بنابراین اگر از بازیگران لویک شاهود یا نایمان بپرسید، میگویند او اصرار داشت که به او سیلی بزند. لطفاً کسی به او سیلی بزند. که دیگر در نمایشنامه‌هایی که نمی‌توانید ضربه بزنید یا مجاز نیست. سیلی زدن به یک خانم خیلی سخت است. با توجه به میزان سیلی که زنان میزنند بسیار طعنه‌آمیز است. از تلویزیون دریافت می‌کنند، اجازه نمی‌دهند. نه، به عنوان بخشی از بازیگری. در بسیاری از کانال‌ها گفته شده که انسان دیده نمی‌شود. سیلی زدن یا ضربه زدن به هر زن روی صفحه نمایش مجاز نیست. این واقعاً اطمینان بخش است که بسیار خوب است. اما من فکر می‌کنم چنین موردی برای سیلی زدن زنان به زنان وجود ندارد. اما من اینطور فکر می‌کنم زیرا در مورد آن بسیار واقع‌بین هستم. و بدیهی است که من حرفه‌ای هستم که گفتم. متأسفم اما من به شما سیلی خواهم زد و این بسیار واقعی خواهد بود. آن وقت بیان شما خوب خواهد بود. اما او همه چیز را دوست داشت، اما من فکر می‌کنم که آنها نمی‌خواستند آن را بیش از حد دراماتیک کنند، بنابراین آنها زاویه خاصی را در نظر گرفتند. ما 2 یا 3 برداشت از صحنه توسط استاد انجام دادیم. نزدیک و همه چیز. سپس آن را گذاشتند و آشکارا بیان اعضا را می‌خواستند. در آن لحظه آنها احتمالاً فکر می‌کردند که آن وقت خیلی زیاد می‌شود. شما آن انتظاری را که وجود دارد می‌دانید. وقتی آن را به این شکل تلفظ می‌کنید دیگر جالب نیست. دیگر سرگرم کننده نیست. و نه مانند یک سوپ اپرای هندی که مانند رعد و برق می‌دانید. و روشن شدن. و صحنه‌های تکراری که نه. باید با ظرافت با آن برخورد کرد، در غیر این صورت بیش از حد کشته می‌شود. خیلی خوب بود. صحنه مثل این بود که او به عنوان یک عروس نشسته است. و او در آسمان هفتم.
که من در شرف ازدواج هستم و این خانه مال من است و این مرد نیز هر آنچه می‌دانید مال من است. او به من تعبیری از تحقق رویاهایش داد. رویاهای او به حقیقت می‌پیوندند و او زیباست. و شما می‌دانید زنگ در وجود دارد و او فکر می‌کند آنها اینجا هستند. اما بعد او در را باز می‌کند و این وجود دارد. فرشته مرگ. مثل فرشته مرگ آمد. این چهره بلند. کسی که حرفی نمی‌زند و شبیه است. یک سیلی. و 3 خطی که می‌دانید. بعدش به قسمت بعدی. و بدی است که همه در حال پیش بینی هستند. او دوست دارد به من توهین شود. و او دوست دارد توهین شما از الان شروع شود. که برای خودش صحبت می‌کند. در حال حاضر بدی است که همه اینها قرار بود اتفاق بیفتد. من احساس می‌کنم شاید موافق باشید، شاید مخالف باشید. شاید مردم خوشحال باشند. نه به خاطر این واقعیت که او فقط همسر شهوار احمد سیلی به صورت او زد. چیزی که آنها از آن خوشحال هستند این است که این سیلی است. چون دانمارکی را ترک کرد. هر کاری که او انجام می‌دهد و او یک جوینده طلا و تمام کارهایی است که انجام می‌دهد. ساخت تا به این ترتیب ساخته شده است. کینه و خشم بیشتر و بیشتر می‌شد. در حال افزایش بود. این بار